هر کسی پشت سیستم دستشو سریع بگیره بالا. آفرین پسرای گلم. بچه دیدین عکس نوزادی دوستاتون رو؟ بچه‌ای هم که ندیدن، چون چند تا از بچه‌ها خیلی قطع و وصل شده اینترنتشون، اصلا نگران نباشن، از آپارات دنبال کنن بچه‌ها، تو آپارات میذارن و ببینن. آفرین، اصلا نگران هم نباشن. خیلی خوب. آقای رضا، آقای روحام کریمی، آقای رایان، آقای نیکان، آقای هیرات پشت میز نیستن؟ دستاشون پایینه. بله، رضا و رایان. رضا و رایان لطفاً دستاشون. رضا هم که اومد. رایان منتظرتیم. آقای رایان. خب پسرای گلم دستاتون همه بندازید. پس گفتیم که بچه امروز درس ما او استثناء هستش. گفتیم دوتایی با هم شیطونی کردن، او کوچولو و او اومدن کلمات جدید درست کردن، کلماتی که داخل کلمه او نوشته میشه ولی صداش در نمیاد. صدای کی در میامد؟ او کوچولو، که قصهش هم برای شما تعریف کردیم. هر کسی هم باز قصهش رو نتونسته ببینه یا اینترنتش ضعیف بوده، حتما بچه از آپارات دنبال کنه. خب بچه حالا من یه سری مثال گذاشتم که خودتون بخونید. چجوری او رو نخونید با او بخونید، یعنی حالا بهتون میگم به چه صورت. خب خب کلمات خورشیدی. خب آقای رایان ودادی دستش بالا لطفا. خب رایان، من دوربین صدات رو روشن کردم. و محمد طاها. رایان و محمد طاها بیان. خب خوبی؟ من تصویر دادم پسرم. اوه من نباید باشم. صبر کن. من اینجا نباید باشم. بیا روحان. خب رایان جونم، شما قطع شده بودی پسر گلم زنگ پیش. رایان صدای منو داری رایان؟ خب نمیدونم، حتما صدای من نداری. خب آقای محمد طاها، سمت راستی رو برای من بخون. خورشید. آفرین. خورشید نوشتیم ولی خورشید میخوانیم. خب رایان سمت چپی رو برام بخون. رایان صدای منو نمیشنوی انگار. محمد طاها یه لحظه صبر کن. خب رایان صدای منو میشنوی؟ من صدای شما ندارم. شما صدای منو بازی وصل نکردیم. چرا من بس به صدای من صدامو نمیشنوی؟ خب رایان میگم زنگ پیش قطع شدی؟ بله. خب اشکالی نداره، از آپارات دنبال کن باشه پسرم؟ آفرین. خب سمت چپی رو بخون رایان. نوروز. بچه ببینید نو داره. نو مثل نوزاد، مثل نوروز. اینا کلماتی که بچه باید تو ذهنتون بسپاری. درست شد؟ مرسی رایان، ممنون، متشکر. آقای آرشا بیاد و آقای امیرحسین احمدی. آرشا سلام عزیزم و آقای احمدی. من باید برم. ای وای چرا هی منو میندازید بیرون آخه؟ بیا آقای امیرحسین احمدی. خب شیطون بلاها. خب آقای آرشا سمت راستی رو بخون برای من. سمت راستی خوش.
آفرین. خوش می نویسیم ولی خوش می خونیم، مثل خوش آواز، خوش رنگ. خب آقای احمدی سمت چپ رو بخون. خودم. خودم می نویسیم ولی خودم می خوانیم. مرسی پسر گلم. آقای هیراد بیاد و آقای اسقرنیا. هیراد. خب هیراد چقدر جلو دوربینی؟ تو دوربینی کلا. آقای اسقرنیا بیا پسرم. دندونام میفته. ها میخوای دندوناتو نشون بدی؟ خیلی خوب. آقای هیراد سمت راست رو بخون. تو. تو وقتی که میخوای به کسی اشاره کنی تو. خب آقای امیرحسین اسقرنیا سمت چپ رو بخون. دو مثل عدد دو می نویسیم ولی دو می خوانیم. مرسی پسرای گلم. آقای آرش بادکوبه‌ای و روحام کریمی. خانوم. بله این تاج تبلتمون تموم شد، مجبور شدیم به لپتاپ بریم. ای خدای من. خیلی خوب. آقای روحام سمت راستی رو برای من بخون. خوردن. آفرین. خوردن. سمت چپی رو بخون آرش. نوت. آفرین. نوک می نویسیم ولی نوک می خوانیم. بچه این کلمات رو باید تو ذهنتون بسپارید. آقای سفری شاهی و روحام عراقی. البته حالا من دسته‌بندی‌هاشو براتون میذارم. خب آقای سفری شاهی و آقای عراقی. خب آقای عراقی سمت راست رو برای من بخون. خودکار. آفرین. خودکار می نویسیم ولی خودکار می خونیم. بچه چه چیزه ها، مثلا اون خودکار منو به من بده. امیرحسین خودکار منو بهم بده. امیرحسین سمت چپ رو بخون. روشن. نمیگیم خورشید چقدر روشنه، میگیم روشنه. آفرین پسر گلم. مرسی. ممنون. آقای علی بخشی بیاد. آقای اهدی. سلام و صد سلام به پسر گلم. علی بخشی چی شدی؟ تصویرش نمیاد. تصویر نمیاد. اوکی. خب علی بخشی برای من سمت راستی رو بخون. کادو. کادو. آفرین. نمیگیم کادو. سجا کادو. سجا سمت چپ رو بخون. نوزاد. آفرین. نمیگیم وای چقدر الان ما عکس نوزاد دیدیم، میگیم عکس نوزاد دیدیم. آفرین پسرم. مرسی. بچه دقت کنید حتما به کلماتی که داره میاد اینجا دقت کنید. آقای مستدام بیاد. آقای فرباد جباری بیاد. آقای مستدام و آقای فرباد جباری. سلام. فرباد جان شما هم بیا عشقم. سلام. امیرحسین. آقا امیرحسین چه پسر گلی. خب فرباد جان اومدی؟ خب فرباد سمت راست رو بخون. چی بله؟ سمت راست رو بخون. نیومده. اوکی نیومده. خب راست میگه بچه، کجا رو بخونه؟ حالا اومد. فرباد بخون سمت راستی رو. خوش رنگ. آفرین. نمیگیم خوش رنگا، مثلا نمیگیم وای این روسری چقدر خوش رنگه، میگیم خوش رنگه. خب مستدام سمت چپی رو بخون. خوشمزه. خانم با خوشمزه جمله. بله صبر کن. خوشمزه. نمیگیم وای چه پرتقال خوشمزه ای، میگیم خوشمزه. خب بساز آقای
امیر حسین بساز. خوشمزه است. چی خوشمزه است؟ موز. موز. آفرین. اول بگم میگی مار خوشمزه است. گفتم واه مگه مار خوردی؟ مرسی پسرای خوبم، ممنون، متشکر. خب آقای علیپور بیاد و آقای پارسا تهرانی. آقای علیپور و آقای پارسا تهرانی. خب پارسا اومد، بنیامین بدو. آو خب آقای پارسا سمت راست چی نوشته؟ سمت راست موج. آفرین، موج می نویسیم ولی موج. یاد دریا بیافتین که میرید موج سواری، موج بازی میکنید. اون موجی که موج بازی میکنید با او استثنائه. بنیامین بگه سمت چپ رو. مار. راخ. جانم؟ بخون دیگه پسرم، نگاه کن. خب راخ. خورا راخ. خیلی از کجا میاری بعدش؟ خورا خوراکی. خوراکی. آفرین، خوراکی. مرسی بچه ها، ممنون. نفر بعد آقای قابل بیاد و آقای حنیفی. آقای قابل و آقای حنیفی بیان. خب آماده اید؟ بله خودم میگم بله. خب آقای رضا سمت راستی رو بخون که این خورشید ما خیلی رنگ پیرن شماه، رنگ تیشرتته. بخون رضا. امیرعلی صدامو میشنوی؟ بله. خب سمت چپی رو بخون امیرعلی. موز. آفرین، موز. مرسی قابل. خب رضا صدای منو نداری؟ داری؟ بچه چی نمیگی؟ سوال میپرسم. خب رضا سمت راستی رو بخون. صدا او مای گاد، خودم بهت صدا ندادم رضا. رضا خودم بهت صدا ندادم، بعد میگم این چرا صحبت نمیکنه. خب رضا سمت راستی رو بخون پسرم. خوش آواز. خوش آواز. نمیگیم وای چه قناری خوش آوازی، میگیم خوش آوازی. مرسی پسرم، ممنون. آقای کامیار منصوری، آقای شجاعیان بیان پسرای گلم. سلام. سلام پسرم. خب شجاعیان شما بیا سری پسر گلم. دوربینم. خیلی خوب اشکال نداره. کامیار سمت چپی رو بخون. خوش اخلاق. آفرین. میگیم کامیار خوش اخلاقه یا میگیم کامیار خوش اخلاقه؟ خوش اخلاق. خوش اخلاق. خب آقای شجاعیان سمت راست رو بخون. خوشبو. خوشبو. آفرین، آفرین پسرای گلم. خیلی خوب آقای کیان بیاد و آقای تقی‌پور. کیان و تقی‌پور بیان. سلام. او سلام. من برم این بیاد. بیا پسرم. تقی‌پور بیا. تقی‌پور دوباره بهت دوربین دادم. بیا. خیلی خوب آقای کیان سمت راست رو بخون. کیان نیومده.
اومد. سمت راست رو بخون پسر گلم. اومد. باشه بخون. سمت راست سمت راست. تو اینجا یه استثنایی وجود داره و بگی تو کیان؟ اتومبیل. اتومبیل. ارمیا سمت چپ رو بخون. اتوبوس. درست شد؟ بله. مرسی پسرم، ممنون از هر جفت شما. خب آقای نیکان بیاد. کیان چرا قطع نمی شدی؟ و تاها. نیکان و تاها بیان. خب نیکان بسته میشی؟ صدا رو درست کن لطفا. خیلی خوب. آقای عالیه. آقای تاها سمت راست رو بخون. دوشنبه. آفرین. ما شنبه بچه یاد گرفتیم بنویسیم. یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه. هنوز چهارشنبه رو نمیتونیم بنویسیم. پنج شنبه رو میتونیم بنویسیم. خب آقای نیکان سمت چپ رو بخون. سمت چپ این بعد. بله. بخون. دوشنبه. نه دوشنبه که سمت راست خونده شد. سمت چپ رو بخون. لباس نو. نمیگیم بچه لباس نوت چقدر قشنگه، میگیم لباس نو چقدر قشنگه. بله خیلی خوب پسرای گلم. جانم. او مای گاد قطعت کردم تاها جان. تاها صدا تو بس کردم، صحبت بکن. جانم. خب مگه من الان پرسیدم چه یاد میگیریم وسط آموزش درس جدیدمون؟ بچه ها حواستون باشه حرفی که اینجا میخواید اجازه بگیرید به جا باشه، نه وسط آموزشمون. خب پسرای گلم، کتاب خوانداریتون رو لطفاً باز کنید. صفحه 68. من دسته‌بندی بچه‌ها اینا رو هم بهتون میگم که بدونید که اینها استثنا هستن که به هر صورتی که حالا بیان بهتون میگم چجوری. صفحه 68 کتاب خوانداریتون رو باز کنید لطفاً. صفحه 68 کتاب خوانداریتون رو باز کنید. اسم درسمون بچه ها هست خروس خوش آواز. نمیگیم خروس خوش آواز، خنده‌دار میشه. میگیم خروس خوش آواز. کلماتش رو میخونم، یه بار با من بخونید. خورشید، عدد 2، نوک. جمله ها رو میخونم، خوب دقت کنید، با چشماتون دنبال کنید. 2 روز پیش پدر بزرگ برای امیر یک خروس خوش آواز خرید. وقتی که خورشید زمین را روشن کرد، امیر برای خروس خود حواستون باشه دانه ریخت. خروس به زمین نوک زد و دانه خورد. خب بچه ها من الان 2 نفر رو میارم. وقتی که من دارم میخونم اینو، خب اینجا برای من هر وقت به این استثنا رسیدم باید دست بزنم. بعد خوب دقت کنید. آقای اصغرنیا بیاد. آرش ببینم دوربینت روشن میشه یا نه، چون دوربین باید باشه.
دوربین. خب دوباره خیلی خوب. آرش صدا تو پس بس کن لطفاً. صدام بسته. خیلی خوب بچه من که میخونم گوشا به من که خوندم امیر حسین بچه کسی کتاب الان نبینه، فقط همه منو نگاه کنن، اصلا چشاتون رو ببندین، میخوام با گوشاتون فقط بشنوین. بذار یکی دیگرم بیارم، روحام کریمی هم بیاد. فقط با چشماتون با گوشاتون میشنوین که من چی میگم. هر جا از این کلمات استثنایی شنیدی باید دست بزنید. باشه؟ آماده ای؟ خروس خوش آواز. آفرین. سری باید دست بزنید. 2 روز پیش. آفرین. پدر بزرگ برای امیر یک خروس خوش آواز خرید. وقتی که خورشید زمین را روشن کرد امیر برای خروس خود دانه ریخت. خروس به زمین نوک زد و دانه را خورد. آفرین. بچه کلمه 2 کلمه خوش آواز، کلمه خورشید، کلمه روشن، کلمه خود، کلمه نوک و کلمه خورد اینجا استثناء بوده. درسته؟ الان مداد قرمزت رو بردار پسرم. توی این جمله ها آرشون برداشتی پسرم؟ توی این جمله هایی که من الان خوندم 2 روز پیش کلمات استثناء رو زیرش یه خط قرمز بکش و همینجا که میخونم بکشید. 2 روز پیش 2 رو بکش. پدر بزرگ برای امیر یک خروس خوش آواز خرید. وقتی که خورشید زمین را روشن کرد امیر برای خروس خود دانه ریخت. خروس به زمین نوک زد و دانه را خورد. درست شد؟ بله؟ بله. خب مرسی از شما پسرای گلم، ممنون، متشکرم. خب آقای سفری شاهی بیاد از روی جمله ها برای من بخونه. آقای سفری شاهی از روی جمله ها برای من بخوان. 2 روز پیش پدر بزرگ برای امیر یک خروس خوش آواز خرید. وقتی که خورشید زمین را روشن کرد امیر برای خروس خود دانه ریخت. خروس به زمین نوک زد و دانه را خورد. مرسی امیر حسین، بسیار عالی خوندی. خب پسرای گلم الان داستانشو ما این پایین خوندیم که اون بابا بزرگ یا پدر بزرگ برای امیر یه خروس خوش آواز خواند. وقتی هم که نگاه کنید خورشید داره در میاد از پشت این خونه، زمین روز شد و روشن کرد، امیر برای خروسش چی ریخته بچه‌ها؟ دانه ریخته و خروس داره با نوکش دانه ها رو میخوره. پسرای گلم صفحه 69 کتاب رو لطفاً بیارین. صفحه 69 کتاب. آقای رایان جان بیا پسرم.
رایان صدا، تصویر، همه چی هست؟ بله. خیلی خوب. ببین و بگو. اون 4 تا تصویر رو ببینم میتونی برای من یه داستانی در موردش بگی؟ بله. میدونی بچه در مورد همین چیزایی که مثلا استثنا داشته باشه بگو. خب بگو. بله. یه چه بگم آدمی، آقایی، خب داشت غذا میخورد. آفرین. هر جا استثنا رو گفتی من دست میزنم. خب بیرون رو دید که یک پرنده با نوکش داشت غذا رو میخورد. تو آسمون. اسمش هم طاووس بود. خب تو آسمون. تو آسمونم یک پرنده نوکدار کنار خورشید بود. خب یک بزم داشت علف میخورد. گوسفند داشتی میخور. علف میخورد. آفرین. یک شیرم داشت گوشت را میخورد. گوشته چی بود؟ خوشمزه. آفرین. مرسی رایان که از این کلمات استفاده کردی. خب آقای آرشا بابا نژاد. آرشا جان بیا پسرم. آرشا به من بگه به چه جایی شالیزار میگویند؟ به جایی که برنج میکارن. آفرین. به جایی که برنج میکارن چی میگن؟ شالیزار میگن. گرما و روشنایی زمین از کجا؟ خورشید. آفرین. از خورشید هستش. ممنون. مرسی. آقای مستدام بیاد. امیر حسین. امیر حسین 2 کلمه بگو که نشانه ج آخر داشته باشه. برنج، آفرین. نارنج. آفرین. مرسی امیرعلی که انقدر سریع و قشنگ گفتی. روحام عراقی بیاد. روحام جان 4 تا کلمه بگو که او استثنا داشته باشه. خود. مرسی. خورشید. مرسی. میخورد. آفرین. یکی دیگه. نوروز. به افتخار آقای عراقیه که 4 تا کلمه رو درست گفت. مرسی پسر گلم. بچه‌ها جونم در قسمت به دوستانت بگو ما اینا رو قبلا گفتیم در تصویر درس نارنج و برنج چه چیزهایی میبینیم. خب میرسیم به این که اگر یک خروس داشتی چگونه از آن مراقبت میکردی؟ اینو در قالب وایس کوتاه مثلا میگی که اگر یک خروس داشتم این کار رو میکردم. در همین حد وایسش رو برای من میفرستیم. قسمت بازی رم بچه جونم من سعی میکنم برای شنبه با یه پاور باهاتون بازی بکنم. خب پسرای گلم الان میخوام خانواده و دسته‌بندی او استثنا رو بهتون بگم که به چه صورتی هست. من حالا اگه برسم اینجا نمونه خورشیدش رو میذارم یا توی کانال میذارم، احتمالا تو کانال بذارم که مدل اون رو درست کنید. کاری نداره یه خورشیدی که چیز داشته باشه، چی میگن،
روی نوراش من میخوام این کلمات استثنایی رو بنویسین و توی اتاقتون بذاره که هر روز ببینید، چون این کلمات استثنایی مثلا مثل ای مستقل نیستش که ما بگیم مثلا بعد از چی میاد هر موقع اینو دیدی این میاد، یا یه میانجی باشه. کلماتی هستش که باید توی ذهنت نگهشون داری، قشنگ یه جای محکم براش باز کنی و اون کلمه رو جا بدی توی مغزت. بچه‌ها جونم اونجوری نیست که میگم مثل کلمات مثلا مثل یه میانجی، مثل ای مستقل، مثل ای رب بگیم که چون این اومده ما میتونیم بعدش اینو بیاریم. نه، اینا رو باید تو ذهنتون بسپارید. خب و ما امسال یه تعدادیش رو میگیم، البته من بازم اینجا تعداد زیاد توی کتاب در همین حد گفته و در حد خورشید و میخورد و نوک و دو دیگه براتون بگم خود و خوش، اینا رو گفته. خب حالا دقت کنید ببینید به چه صورته. خب بچه نگاه کنید، نو می نویسیم ولی نو می خوانیم. مثل چی؟ مستدام دستت فعلا بالا نگیر. آقای پارسا تهرانی دستش بالا لطفاً. پارسا تهرانی دستش بالا. خیلی خوب. من اینا رو عکس شده داخل کانال میذارم عزیزان، نمیخوان الان مثلا با عجله بنویسیم، من همه اینا رو عکساشو در داخل کانال میذارم که برای بچه‌ها استفاده کنیم. خب پسرم پارسا کلمات رو برای من میخونی؟ نوزاد، نوک، نوروز. درسته، پس نو مثل نوزاد، نوک و نوروز. این سه تا کلمه رو بذار توی مغزت. نوروز، نوزاد، نوک. یاد عکسای نوزادیتون بیافتین که فرستادید دیگه، بدون نوزاد و نوزاد می نویسین ولی نوزاد می خونید. یاد اون نوک بزرگ اون قصه‌مون بیافتین، پرنده که اومد. یاد نوروز بیافتین که عید نوروز چقدر بهمون خوش میگذره و یادتون باشه که اینا رو با او استثنا بچه‌ها می نویسیم، یعنی او می نویسیم او می خوانیم. مرسی پسرم. خب بچه‌ها کلمه بعدی رو ببینید. تو. ما یه دونه تو داریم، تو یعنی داخل، اون فرق داره. اگر کسی گفت تو که توه، ولی این توه. گوش کنید. آقای رضا حنیفی بیاد. خب رضا برای من این کلمات رو بخون. اتوبوس، مانتو، اتومبیل. اتومبیل، آفرین. مانتو نمیگی مانتو. مادر من رفته مانتو خریده، نه مانتو. با چی رفته؟ با اتوبوس و اتومبیل. درست شد؟ پس اینا رو هم میره توی ذهن، جایی گفتن اتوبوس اتوبوسه. درست شد؟ مرسی پسر من، ممنون و متشکرم. بعدی رو بچه‌ها ببینین، با دو نیستا، دو. آقای کامیار منصوری بیاد. سلام. سلام پسرم. خب کامیار با دو بخون ببینم. دوشنبه، دوباره، کادو. کادو، دوباره، دوشنبه. درست شد؟ مرسی پسرم، ممنون کامیار. آقای احمدی بیاد. آقای احمدی بیا. سلام. خب آقای احمدی، خود. خانواده خود رو برای من بخون. خو،
خودم. خب دم خود کار خودکار. خب خودش خودش. خودم نه خود که خوده دیگه. خود رو خب دیگه رو که نباید بگیم خود روه اینه. آها آفرین. بچه ما یه رو داریم که روی چیزیه، سطح چیزیه. این خود روه. خود رو. درست شد امیر حسین؟ آفرین پسرم. پس خودم، خودت، خودش یعنی خانواده خود. خودکار، خودرو، خودم، خودش و غیره. آقای هیراد ظهوریان بیاد خانواده بعدی رو بخونه برای من. خانواده خوردن بچه‌ها. خانواده خوردن هر چیزی مربوط به خوردن بشه با او استثناء. هیراد بخون. خوردنی خوردنی. خوراکی خوراکی. میخوری میخوری میخوری. میخوری. میخورم میخورم. میخورده خورده. شما وقتی بخواید تو اون خورشید اینا رو بنویسید میتونید فقط عزیزای من خوردن رو بنویسید که دیگه پسر گلم خودش میدونه دیگه هر چیزی که مربوط به خوردم، خوردیم، خوردید، خوردند، خورده بودیم، اینا همه با او استثناء نوشته میشه. مرسی هیراد. بریم آقای صدرا عهدی بیاد خانواده خوش رو برای ما بخون. سلام. خانواده خوش رو برای من بخون. خوش رنگ بله. خوش خوش اخلاق آفرین. خوشمزه آفرین. خوش آواز آفرین. خوشرو نه این خوشروه. حالا خوشرو. خوشرو خوشبو خوش. آخریش چیه بالاییه؟ خوش. خوش رنگم که گفتی. درسته؟ مرسی پسرم. پس بچه ها اینا خانواده دسته‌بندی اوهای استثناء بود. من عکسش رو توی کانال میذارم حتما که بچه ها ببینند و توی اون خورشیدی که میگم اینا رو براشون بذارید. بچه ها هر جا خوش دیدین مثلا گفت خوش رنگ بدون که باید خوش رنگ بنویسی، خوشمزه بنویسی، خوشبو بنویسی، خوش رو بنویسی، خوش آواز بنویسی، ولی اینا رو باید خوش بخونی، یعنی با او استثناء هستش. اینا رو باید با چی بخونی؟ او بخونی، ولی تو نوشتنش با او می نویسی. بله آقای علی بخشی؟ میشه به من یه دقیقه دوربین بدین؟ حتما. اتفاقا می‌خواستم دوربینت حتما درست بشه. مرسی ابوالفضل. خب ابوالفضل جست میگیری یه دقیقه؟ ابوالفضل یه جست بگیر. جست گرفتی الان؟ خیلی خوب. به افتخار ابوالفضل یه دست محکم بزنید. ابوالفضل دست بزن تشویق کن خودت. بچه‌ها ابوالفضل هم او استثناء داره. ما ابوالفضل می‌نویسیم ولی ابوالفضل میخونیم. خوشحال شدی نه؟ بله. فقط شما تو اسمت او استثناء داشتی.
آفرین به شما. خب ابوالفضل کارم داری؟ نه فقط میخواستم صدا و دوربین قرار دوربینت میاد. درست شد. خب خوب شد ولی اومدی که تشویقم شدی، درسته؟ بله. بله جانم. صداش خوبه؟ آره صداش الان عالیه، تصویرش هم عالیه، مچبندش هم عالیه. این مچبند بله. مچبند رئاله. بله بله میشناسم. مرسی عزیزم، ممنون. زنگ دیگه بچه ها ورزش دارن و دیگه میخوان عشق کنن با آقای امامی. خیلی خوب پسرای گلم، بریم سراغ کتاب نگارشمون. بچه ها لطفا کتاب نگارش رو بیارین. کتاب نگارش رو لطفاً بیارید صفحه 89. صفحه 89 کتاب نگارش رو بیارین. خب بچه‌ها من یک مدادی و اینایی که میگم و الان مینویسیم، یک مدادی رو الان ننویسیم، زنگ آخری که قرار اضافه باشیم مینویسیم. الان قسمت دو مدادی رو من میخوام. قسمت دو مدادی رو لطفاً بیارید. آقای قابل بیا پسر گلم. قسمت دو مدادی بچه ها بنویسش الان ننویسید. بنویس الان ننویسید. چه جمله ای شد. خب آقای قابل بیا. امیرعلی تصویر اول چیه؟ چه عددیه؟ 2. بچه زیرش عدد 2 رو بنویسید. حواستون باشه او نوشته میشه ولی خوانده نمیشه. ما می نویسیم دو. بنویسید. امیرعلی خوبی؟ دستات چرا نمیاد بیرون؟ مداد بگیره دسته. باشه عزیزم با اون عکس بچگیت. بچه ها 2 استثناء. حواستون باشه دو می نویسیم ولی 2 می خوانیم. مرسی پسرم، ممنون. آقای تقی‌پور دستش بالا لطفاً. آقای تقی‌پور دستش بالا. ارمیا جان تصویر بعدی بگو تصویر چیه؟ خورشید. چی می نویسیمش؟ خورشید. آفرین می نویسیم خورشید ولی خورشید می خونیمش. آفرین پسرم. بنویس. نوشتی؟ خورشید. وای یا خدا ارمیا تو یعنی همیشه یه کاری داری که منو بچسبونی به سقف بیاری پایین. ای خدای من. خب مرسی. های آقای کیان احمدی بیاد. کیان احمدی. کیان دستت بالا لطفاً پسرم. خب آقا کیان تصویر سومی تصویر چیه؟ نوک. نوک می نویسیم، نوک می خوانیم. بنویس. که چشات گرد میکنی؟ بنویس نوک. پس بچه ها نوک می نویسیم، نوک می خوانیم. نوشتی؟ نوشتم. مرسی عزیزم، ممنون. آقای شجاعیان دستش بالا لطفاً. آقای شجاعیان. بله بیا پسرم. شجاعیان تصویر آخر تصویر چیه پسرم؟ تصویر آخر بگو دیگه. چی شدی؟ تصویر چیه؟ خودکار درسته. خودکار می نویسیم، خودکار می خوانیم. بنویس خودکار ولی خودکار بخونش. او رو یادت نره بچه ها. او رو باید بنویسیم ولی بهش میگیم صدات در نیاد.
فقط بشین توی کلمه ما، مواظب ما باش. خب پسرای گلم، الان آقای شجاعیان، زنگ چیه؟ زنگ چیه آقای شجاعیان؟ زنگ تفریح. خود دوره زنگ تفریح. بچه بقیهشو بعدا انجام میدید. مرسی. بچه لطفا الان انجام ندید دیگه، برید استراحت کنید. زنگ دیگه ورزش دارین و بعدش یه لحظه صبر کنید. زنگ سوم، بله، ورزش دارید الان این ساعت، ورزش دارید. 2 زنگ دیگه ما با هم داریم. مرسی عزیزای دلم.